الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. سؤال آمده است که مذهب اشعری و مذهب ماتریدی را آیا می توانیم که از اهل سنت و الجماعت بگوییم؟ بارک الله فیکم. اولا اینکه نامگذاری خود این دو فرقه به ما دلالت می کند و به ما می فهماند که هر دوی این فرقه ذکر شده از اهل سنت و الجماعت نیستند، چرا که اگر از اهل سنت و الجماعت می بودن اینها را مذهب اشعری یا که مذهب ماتریدی گفته نمی شد. دوما اینکه این یک به فضل الله است که هر یک فرقه باطلی برآمده را نسبت داده شده است به خود پیدا کننده این فرقه. مثلا اشعری پیروان ابوالحسن الاشعری، البته خود ابوالحسن الاشعری در آخر عمر توبه کردند و کتاب هم نوشتند، الابانه فی اصول الدیانه. در اینجا عقیده اهل سنت در جماعت را نصرت میدهند و مذهبی پیش بوده خود را که امروز اشعری ها پیروی میشن این را رد میکنند و به قرآن و سنت باز میکردند. اما امروز اشعری ها این عقیده را قبول ندارد. یا که ماتریدی پیروان ابو منصور الماتریدی، کسانی که به عقیده ابو منصور ماتریدی پیرو شدند، پیروان و شاگردان ابو منصور ماتریدی. فرقه ماتریدی و فرقه اشعری هر دوی این مذهب مذهبی کلامی منطقی فلسفه است. البته این دو فرقه از فرقه های اهل سنت و الجماعت نیست و به فرقه اهل سنت و الجماعت داخل نمی شود و نزدیکی هم نمی کند، چرا که اهل سنت و الجماعت کسانی که به سنت اهل شده اند و جماعت شده اند، اما اینها سنت را قبول ندارند. اولا باید نظر میکنیم به اصول عقیده. اهل سنت و الجماعت مصدر عقیده اشون این قرآن و سنت است. عقیده را فقط از قرآن و سنت صحیح میگیرند و عقل را تابعی قرآن و سنت میدانند. هیچگاه عقل را از قرآن و سنت پیش نمیگیرند. مصدر عقیده قرآن و سنت 100% است. اما اشعری و اینچنین ماتریدی عقل را از نقل، یعنی از قرآن و سنت پیش میدانند. بخصوص اشعری ها یعنی قرآن و سنت را نظر میکنند به عقلشان، اگر به عقلشان غنجید قبول میکنند، اگر عقلشان درک کرده توانست قبول میکنند، اگر درک کرده نتوانست قرآن و سنت را رد میکنند و به عقل خود یک چیزی دیگری میگویند. اگر به دیگر عباره بگوییم اهل سنت و الجماعت عقل را تابع قرآن و سنت میدانند، گرچنده که در بعض حالات قرآن و سنت سخن بگوید که عقل در حیرت ماند، اما عقل باید قبول بکند در مسائل غیبیات، در مسائل جنت و دوزخ و در بسیار مسائل که ما فقط پیرو به قرآن و سنت میشویم، تابع میشویم، اطاعت میکنیم. اما این فرقه های کلامی اشعری و ماتریدی اینها عقل را تابع قرآن و سنت نمیدانند، بلکه قرآن و سنت را تابع عقل میدانند، که البته این یکی از مشکلات و سببی اساسی فرقه اهل بدعت و ضلالت بودن اشعری و ماتریدی میکند، چرا که عقل را پیش از قرآن و سنت میدانند، که البته این غلط است. به همین خاطر به بسیار خطاگی ها، بسیار انحراف ها واقع شده اند و در بسیار حالت قرآن و سنت را رد کرده اند به سبب این که گویا به عقلشان نگنجید. در نزد اشعری و ماتریدی بسیار حدیث های صحیح ضعیف می شود، چرا که اونها قبول کرده نمی توانند، معنای حدیث را فهمیده قبول کرده نمی توانند، عقلشان قبول کرده نمی توانند، مجبورند که بگویند از همه راه آسان گویا این حدیث ضعیف است، میگه خلاص است. که البته این یکمین فرق است که اینها اهل سنت و الجماعت نیستند. البته در دیگر مسائل، دومین مسائلی که این فرقه های باطل از اهل سنت و الجماعت فرق دارند، یعنی مذهب اشعری و ماتریدی، در مسئله اسما و صفات است. اهل سنت و الجماعت تمام این نام ها و صفات هایی که الله به خودش اثبات کرده است و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم صفات ها را به الله اثبات کردند قبول می کند. به یگان چگونگی
به یگان مانندی به کسی بدون تغییر و بدون تعطیل و بدون تمثیل و به یگان تشبیه، به یگان مانندی و بدون تکییف و چگونگی. هر چیزی که الله اثبات کرد اثبات میکنند، اما دیگر از اون زیاد نمیروند، نمیگن که به چی مانند است یا که چگونه است، چی خیل است، این چنین صفتی یا صحبتی نمیشود. این عقیده اهل سنت و جماعت است. اما اشاعره ها و ماتوریدی ها نام های الله سبحانه و تعالی را، صفات هایش را قبول ندارند. البته 99 نام را اینها هم میخوانند: هو الله لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، یا که دیگر به ترتیب ها 99 نام الله را میگویند، اما معنایش را قبول ندارند، صفات ها را قبول ندارند. یعنی نام الله را یک خشک و بی‌معنا میدانند، صفات ها را قبول ندارند. اما خیلی که علما میگویند از همین درونی همه صفات های الله سبحانه و تعالی و نامهایش 7 را قبول میکنند: له الحیاة والکلام والبصر والعلم والاراده والسمع واقتدر. 7 صفت الله را قبول میکنند، اما از همین 7 صفت را هم نه به قرآن و سنت قبول میکنند، بلکه به عقلشان قبول میکنند. خیلی که گفتیم مصدری گرفتن عقیده در نزد اشعری و ماتریدی این عقل است. به عقلشون همین را هم قبول میکنند که البته غلط در همین مسائل هم خطا میروند. بارک الله فیکم. و این چنین سومین فرق اونها در مسئله ذات الله سبحانه و تعالی است که الله آیا به ذاتش در بالا هست یا نیست. البته عقیده اهل سنت و جماعت این است که الله سبحانه و تعالی به ذاتش در بالا است و علو است و البته در بالای عرش است، خیلی که به همین قرآن و سنت و اجماع صحابه دلالت میکند. اما قسم از اشعری ها الله را ذاتش را قبول میکنند، اما امروزه اشعری ها اکثرش به ذات بزرگ، به ذاتش بالا بودن الله، علو الله به ذاتش را قبول نمیکنند، که حتی علما، یک قسم از علمای سلف تکفیر کرده اند هر کسی را که به ذات الله، علو بودن الله انکار میکند. هر کسی که الله را به ذاتش در علو نداند اون را قسم بزرگی از علمای سلف تکفیر کردند. این چنین در مسائل زیاد اینها اختلاف دارند. در مسئله لا اله الا الله، معنای لا اله الا الله را این مذهب باطل اشعری و ماتریدی ربوبیت میدانند. معنای لا اله الا الله در نزد این دو مذهب معنای ربوبیت است. این چنین صوفی ها یا که رافضه ها هم در اینجا هم متفق هستند که معنای لا اله الا الله در نزد اونها ربوبیت است، اما اهل سنت و جماعت معنای لا اله الا الله را معنای الوهیت میدهند. چرا که این همین خواست قرآن و سنت است. خواست قرآن و سنت آن چیزی که الله میخواهد همین است که معنای لا اله الا الله دلالت به توحید الوهیت میکند و در درون توحید الوهیت ربوبیت و اسماء و صفات وجود دارد. یعنی اصل دین به خاطر توحید الوهیت آمده است. اما اشعری و ماتریدی و این چنین صوفی ها نیز در این مسئله میگویند، این چنین رافضه، لا اله الا الله یعنی دین به خاطر توحید ربوبیت آمده است، که این غلط است. به همین خاطر شرک را، کفر عملی را کفر و شرک عملی نمیدانند. بارک الله فیکم. و این چنین گفتن نطق لا اله الا الله را اهل سنت و جماعت فرض عین میدانند به هر کسی که به اسلام داخل شد، اما اشعری ها گفتن لا اله الا الله را این یک چیزی ضروری نمیدانند، بلکه فقط برای احکام اسلام در دنیا میدانند. غیر از این در مسائل های زیاد اختلاف وجود دارد و همه این دلالت میکند که اشعری و ماتریدی این دو فرقه بدعت است، دو فرقه پیدا شده است، دو فرقه که از اهل کلام است و منهجش و اصولش از اصول و منهج اهل سنت و جماعت دور است و جدا است. اینها را کسی که اهل سنت و جماعت میگوید خطا کرده است، از اهل بدعت است، در راه خطا انحراف شده و گمراه است. چرا که اهل سنت و جماعت از این دو فرقه بری هست، دور هست و پاک است. بارک الله فیکم. اما این سخن مختصرا بود و ان شاء الله در روزهای آینده در گروه درسی شناخت فرقه ها بعد از پایان یافتن شناخت فرقه تصوف ان شاء الله به
بیان شناخت فرقه مذهب اشعری و ماتریدی ان شاء الله شروع خواهیم کرد. همراه شوید و اونجا حقیقت و باطلات این مذهب و بدعتش را خوب خواهید فهمید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.